چند روز پیش یه خانومی پیام دادن، گفتن که من پسرم رو از دست دادم، میشه یه دکلمه برای پسرم بخونی؟ این شعر مخصوص کساییه که پسرشون رو از دست دادن. از دست من ای چرخ گرفتی پسرم را، لعنت به جفای تو شکستی کمرم را. افسوس که روی مه او سیر ندیدم، بر خاک فکندی چه زیبا قمرم را. آخر ز بد حادثه خم شد کمر من، دیدم که شده غرق به خون شیر نرم را. این تازه جوان حاصل عمر و ثمرم بود، بر باد فنا داده ای آخر ثمرم را. جز صبر ندارم به جهان چاره دیگر، این گونه نوشتند قضا و قدرم.